سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. با آموزش این کیک زیبای فوق‌العاده در خدمتتون هستم. در ویدیوهای پیشین آموزش قطار و آموزش بالون رو برای شما قرار دادم. در این ویدیو قسمت کیک اصلی و گاناش کشی و فوندان کشی کلی و قسمت ضد جاذبه اون که هواپیما توی آسمون نگه داشته شده رو برای شما آموزش میدم تا یاد بگیرید چطور این هواپیما رو در جای خودش ثابت اجرا بکنید و این کیک زیبا بشه محصول نهاییتون. خب کسایی که با من آشنا هستن همیشه میدونن من از یونولید استفاده میکنم و کار رو سبکتر میکنم. این حدوداً 5.5 سانته نسبت به کیکی که من میخوام اجرا کنم. قسمت هایی که میخوام ببرم و همیشه به خودکار اندازه میزنم، میکشم و شروع میکنم با تیغ کاتر تیز اونا رو برش میدم. همینطور به آهستگی میتونید کار رو اجرا کنید. برای یونولیت میتونید همون رو خریداری بکنید، هم میتونید از یونولیت موجود در محصولات لوازم خانگی استفاده کنید. من از رنگ قرمز مورد علاقه این مچه کوچولو استفاده کردم و همیشه من تاپرامو دوستان میدونن با خمیر گل چینی کاور میکنم، چون دوست دارم این تاپرا بعد از تولد باقی بمونه و دور و برش مورچه و این چیزا جمع نشه. خب من با چسب چوب یونولیتو به این خمیر گل چینی میچسبونم. شما میتونید با استفاده از فوندانت این کار رو انجام بدید و با استفاده از گلوکوز این خمیر فوندانت رو بچسبونید به کارتون. با هر دو روش میشه این کار رو قشنگ اجرا کرد. همیشه سعی کنید خمیر رو حسابی بچسبونید به یونولیت و اضافات رو با استفاده از قیچی برش بزنید و با کمی ماساژ و گرم کردن اون رو در هم ادغام بکنید. اینطوری خیالتون راحته بعد از خشک شدن خمیر از جای خودش حرکت نمیکنه و کاملا سفت میشه. خب این از کار ما که این قسمت هم گفت میکنم که جای نشیمنگاه خلبانمون خواهد بود. برای زیباتر شدن از ریز جزئیات که در تصویر میبینید استفاده میکنم. کمی خطوط رنگ متضاد میدم چون ترکیب آبی و قرمز خیلی جذاب خواهد بود و این کیک رو برای یه پسر کوچولو درست کردم و دوست داشت که هواپیماش به رنگ قرمز بشه، واسه همین من رنگ آبی رو انتخاب کردم واسه یه جزئیات ریزش. حتما باید جاهایی که باید خوب بچسبه رو حسابی چسبکاری کنید، چون خمیر گل چینی بعد از چسبیدن اگه خوب چسب نخورده باشه یه خورده خودش رو جمع میکنه. توی فوندانت هم همینطور آب میزنیم. خب برای این قسمت ها همینطور یه گردی درست میکنم تا این قسمت رو بتونم اجرا بکنم. برای بال هواپیما بعد از اینکه تو دستمون قلتوندیم گوشه ها رو کمی نازک‌تر میکنم که حالت مثل چشم ایجاد میشه که اینو از وسط که کات بکنیم دو قسمت بال دو طرف ایجاد میشه. قشنگ لبه ها رو هم نرم میکنیم تا مطمئن باشیم قشنگ شکل فانتزی خودشو داره حفظ میکنه. خب الان برای اینکه این توی آسمون به اصطلاح توی هوا خوش بشه من یه چوب قرار میدم و داخلش فرو میکنم. حتما هم چسب چوب میزنم تا در جای خودش ثابت بشه. شما از گلوکوز استفاده بکنید و یه گوشه قرارش میدیم تا کمی خودش رو بگیره و به اصطلاح کمی خوش بشه و بعد بتونیم به کار بستش کنیم. خب برای قسمت های جلو هم همین کار میکنیم. یه قسمت بال ریزتر و کوچیک‌تر ایجاد میکنیم. برای اینکه بهتر بچسبه کمی چسب چوبمون باید هوا بخوره و خودشو بگیره به اصطلاح تا وقتی که این قسمت‌های کوچیکو میچسبونیم زود وا نره و سر جای خودش کاملا سفت باقی بمونه. خب دوباره از یه خمیر آبی رنگ استفاده میکنم تا دم و بال هواپیما رو تشکیل بدم. همچین حالتی رو به وجود میاریم و کمی صافش میکنیم و کمی زاویه‌اش میدیم تا در جای خودش خوشگل و زیبا باقی بمونه. قسمت انتهاییشو با خطکش برش میدم. شما با هر وسیله که دوست داشته باشید میتونید کارو بکنید و این قسمت دومشه که بالا قرار میگیره. واسه یه زیبایی بهتر لازم که اینا رنگای متناسبی داشته باشن. خب این هنوز اون قسمت بال هواپیماست که میبینید جاشم سوراخ کردم که وقتی میخوام فرو بکنم قشنگ در جای خودش مطمئن باشم قرار میگیره. If you are new to my channel, please don't forget to subscribe and please press the bell icon to receive notifications when I post more videos. And if you like my video, please press the like button and leave a comment in the comment section. Thank you.
همونطور که میبینید پره ها هم درست کردم. عین چی بگن تخم هندونه است تقریبا اندازش و کوچولوه. یه دونه حتما سیخ چوبی هم میزنیم این وسط چون قراره این در جای خودش محکمتر باقی بمونه. خب حالا اون قسمت هایی که گفتم با چسب چوبی که کمی سفته و هوا خورده انجامش میدم. من معمولا واسه اینکه قسمت بهتر بمونه چون سنگین تر وزن بیشتری داره یه لایه یونولیت کمکی یا یه دونه دستمال کاغذی زیرش میذارم. الان همونطور که میبینید یونولیت رو گذاشتم تا این در جای خودش سفت بشه و بعد خوش شدن مشکلی نیست که یونولیت ها رو برمیداریم. خب واسه مخروط جلوش هم همونطور که میبینید یه نوک تیز مثل نوک مداد ایجاد میکنیم که این برش میدیم که این سطح صاف بشه و اینو به اون پره های هواپیما ملخکمون به اصطلاح میچسبونیم که خوشگل تر بشه. اگر به تازگی با کانال من آشنا شدید، من ملودی هستم و در زمینه‌های مختلف هنری فعالیت دارم. چنانچه به این محتوا علاقه داری لطفاً کلید سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزن و زنگوله کنار اونم فعال کن تا هر زمان ویدئوی جدیدی گذاشتم از آن مطلع بشید. چنانچه این ویدیو برای شما مفید بود لطفاً کلید لایک رو بزنید و اون رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید. این کار کمک میکنه با انگیزه بیشتری برای شما ویدئو تولید کنم. همونطور که میبینید یه ستاره فانتزی خوشگلم اینجا من چسبوندم که کار رو خیلی زیباتر میکنه. نکته مهم وصل کردن هواپیما به این فلزمون اینه که از یک سیخ چوبی استفاده میکنم. این سیخ رو با چسبنواری من سفتش میکنم. کل این فلز آهنین رو باید چسب بزنیم تا بعد از اینکه کار رو روش نصب کردیم باعث زنگ زدگی و تغییر رنگ اون خمیرمون نشه. اینم خمیر سفیدمونه که شروع میکنیم به قل دادن. بعضی جاها رو کلفتر بعضی جاها رو نازکتر میزنم و شروع میکنم با چسب چوب دور این فلزمون میپیچیمش. این قسمت هم که میبینید برای جایگاه که میخواد توی کیک فرو بره و باید کمی ضخیم باشه تا بعد از اینکه اونو فرو کردیم توی کیک به خاطر نرمی اون جابجا نشه. همونطور که میبینید من شروع میکنم به پیچوندن این خمیر به دور این فلزی که عدد اسم این پسر کوچولو رو ما طراحی کردیم. یه جاهایی رو همونطور که میبینید یه ذره نازکتر یه ذره کلفتر مثل دود هواپیمایی که توی آسمون توی کارتونا که دیده باشی یه جا کلفت یه جا باریک شروع میکنم به پیچوندن. هر جا هم کم اومد ما شروع میکنیم به اضافه کردن خمیر. همونطور که میبینید من دارم پیچ و تابش میدم و سه بعدیشو سعی میکنم خیلی زیبا اجرا بکنم. همینطور که ببینید تا این قسمت میاد رو به جلو. بعضی عددا تو این سبک خیلی خوب اجرا میشن مثل عدد 6 عدد 5 هم خوب در میاد. اوکیه. خب همونطور که میبینید به اینجا میرسیم و کارو حسابی چسب میزنیم و نازکش میکنیم خب تا صفر بشه. تو این قسمت به اصطلاح میذاریمش روی یه دونه حوله زیرش دستمال تا خوش بشه. اینم از هواپیمای زیبای ضد جاذبمون. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. خب حالا میریم به قسمت اصلی که قسمت کیکمون هستش. اگه دوست دارید ببینید با من همراه باشید که ببینید چه کار میکنم. قسمت اسفنجو من توی ویدیوهای گذشته آموزش دادم. الان فیلینگمونم انجام دادیم، دورش هم تلق گذاشتیم. این روش خیلی خوبه واسه اینکه مطمئن باشیم کاملا این ستونی که کار کردیم روی هم قرار گرفته. خب از شکلات خامه که به یک اندازه 2:1 هست، یعنی 2 برابر شکلات تخته دارک و یک قسمت خامه هست استفاده کردم. من در ویدیوهای گذاشتم خیلی پیش اومده که این آموزش گاناش رو گذاشتم. خب شروع میکنم به گاناش کشی. همونطور که میبینید آهسته اول از یک لایه نازک استفاده میکنیم و کم کم ما به خاطری که قرار کلی چیز میز بهش وصل بشه باید این استحکام خوبی داشته باشه که توی هوای آزادم به هر حال توی تولد 1-2 ساعت 3 ساعت روی میز بتونه خودشو خوب حفظ بکنه. همونطور که میبینید به آرامی شروع میکنم به کار. سعی کنید یه خورده سریعتر این کارو بکنید. این تموم شده هستش که میذارم توی یخچال که کاملا استراحت کنه و خودشو جمع کنه تا بریم به بخش فوندان کشی. برای فوندان کشی همونجوری که می‌بینید من این صفحه رو صاف کردم. میتونید دو طرفش سیخ چوبی بذارید که به یه اندازه و یه قطر خمیرمون رو پر می‌کنیم. روش یه دونه ظرف قرار میدم چون میخوام برش گردونم و از این قسمت اضافاتش رو میخوام برش بدم.
من میخوام به این روش شروع کنم به کاور کشی. شما میتونید به روش های سنتی اول هم این کارو بکنید، ولی این روش واسه مبتدی ها آسان تره و سعی کردم اینو اجرا بکنم. خب قسمت جدارش هم همونطوری که میبینید من صاف کردم، اندازه زدم و با کمی آب پاشیدن سعی میکنم این جداره رو بچسبونم به کیکمون. همونطور که میبینید لبه هارم کمی آب دارم، با براشم میزنم به اصطلاح با قلمو و کاملا اینا با هم دیگه باید بچسبه و ادغام بشه. خب همونطور که میبینید لولش میدم، میرسونم به این قسمت و کاملا کارو به هم دیگه میچسبونم. اضافه های زیادیشو سعی میکنم با قیچی ببرم. البته یه جا الان نشونتون میدم که با استفاده از این دوتا از این کاردکای اتو کشیمون سعی میکنم این دوتا رو به هم دیگه کاملا ادغام کنم و بعد اون موقع برش اصلیمون رو انجام میدیم که کاملا این لبه با هم دیگه ادغام میشه. همونطور که میبینید کمی فشار میدم که این جداره به سطح پایینی خوب بچسبه و شروع میکنم با این تیغ مخصوص که مال فوندان هستش اضافات رو بریدن، چه از بالا چه از پایین و چه از کناره ها. شروع میکنیم به برشش و کیک رو میچرخونم تا بتونم اینو کاملا صفرش کنم. همونطور که میبینید سر کیکمون پایینه، اونم شروع میکنیم به آهستگی چرخوندن و برش زدن تا بعد از اینکه کاملا کار صفر شد برش گردوندم و اینجا شروع میکنم با 2 تا ابزار فوندانتمون که به ابزار اتو کشی معروفن این قسمت ها رو کمی به هم دیگه صاف و صوف میکنم واسه اینکه نچسبه و حالت چسبندگی نداشته باشه بر اثر کار. کمی نشاسته ذرت میتونید بزنید. خب برای این قسمت هم من شروع میکنم به صاف کردن تا بتونم اون سبزه هایی رو که میخوایم اجرا کنیم به حالت ایستاده رو به صورت کارتونی طراحی کردم روی کارتون و شروع میکنم با یک سیخ چوبی خط میندازم و بعد با همون ابزار تیغ کاتر فوندانتمون شروع میکنیم به برش زدن. واسه اینکه احتیاطاً میزم برش نخوره یه دونه تلق اگه میبینید زیرش گذاشتم. واسه ابری هم که میخوام کار بکنم یه خورده گردالیای سفید کوچولو درست کردم با آب. همونطور که میبینید اینا رو به هم دیگه میچسبونم که بعد با استفاده از اون فوندانت سفید کناره روش رو روکش کنم که حالت برجستگی و فرو رفتگی زیباتری مثل یک ابر سه‌بعدی به ما بده. همونطور که میبینید لبه ها رو میبرم پایین و بعد اضافاتش رو شروع میکنم به برش زدن و همونطور که در فیلمم خواهید دید کناره ها رو به سمت داخل میبرم تا از کنار و از روبرو زیبایی و تمیزی این ابر مشهود باشه. با حوصله تمام این لبه ها رو که گفتم به سمت داخل میبرم و کاملا زیر کار فیدشون میکنم تا این ابر کوچولومون آماده باشه واسه اجرا روی کیکمون. خب اینم از ابر کوچولو. این قطارمون آماده است که من تو ویدیوهای گذشته آموزشش رو دادم، توی کانالم ببینید. اینم قطاری که پر اسمارتیزش کردم. اینجا میخوام بالون رو نصب کنم ولی ترجیح میدم که بالون رو توی یه ابر نصب کنم. این 2 تا سیخ رو میزنم واسه این نصبش، در نظر میگیرم کجا میخواد فرو بره. این ابر رو که میبینید میام این گوشه میزنم و که به اصطلاح ابرمون توش بالون گیر کرده. ببینید اینو اینجا قرار میدم، کمی آب میزنم تا بچسبه و این رو نصبش میکنم. توی کار که کمی سلیقه داشتن و تنوع با استفاده از یه سری چیزای کوچولو میتونه کار شما رو خیلی خیلی خاص کنه. همونطور که میبینید این الان ابریه که وسط ابراست و توی آسمونه و توی تیکه ابر گیر کرده. اینم از نمای کلی یه خورده معلومه، بعدن فیلمو میبینید. این سبزه ها هم که برش زدم توی 2 رنگ مختلف، یکی تیره که میذارم پشت کار که عمق میدان رو نشون بده و یه دونه کوچیک‌تر طراحی کردم که میذارم جلوی کار، یعنی این جلوتره. معمولا هرچی جلوتر باشه روشن‌تر و هرچی دورتر رنگش رو تیره تر انتخاب میکنیم. این ابرارم همینطوری ساده طراحی کردم که 3 قسمت میزنم که کارمون لخت نباشه از این قسمت به اصطلاح و کمی پرتر بشه، هر چقدر کارتونی تر خوشگل تر. در اینجا از این نیای کلوف که توی لوازم قنادی فروشی میفروشن استفاده میکنم و برش میزنم تا اون نی اصلی رو که اول آموزش دادم و ضخیم‌تر کنم و به اصطلاح استحکام سازی بیشتری صورت بگیره تا خیالمون راحت باشه وقتی توی کیک فرو رفت این دیگه کاملا تثبیت شده هستش و از جاش تکون نمیخوره. همونطور که میبینید میخوام توی مرکز فرو ببرم که انگار که هواپیما با اون دودی که داره هم عدد
عدد 6 تولد اجرا کرده، هم هواپیما توش باقی مونده و توی آسمون هستش. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما را ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.